دوستان برادرها السلام علیکم. از تو آقا کاظم و یوتیوب چنل کاظم ولاگز تمام شما رو خوش آمدید میگم. امروز از بار ملکم که است یک چند دوستا فالوورای مو که است مر مسیج کرده بود که آقا صاحب می قصه عباس نجار چی است. امیر کم زرا برای ما یک ویدیو کنین شما بفهمید که اصل قصه چیه. اور ما به حیثیت یک یوتیوبر که است ما در خدمت آر کدام شما حاضر هستم. آر غیت یکو مسئله شونه هزار کس شونه ما خالی کوی کن. ما یکو پارتی نیم یکو فریق نیم. ما برای هر کدام شما کسته برای مسئله مسائل شما ما پیش هستم انشالله. دیگه امروز هم دوم یک نامر خواسته بود که آقا صاحب شما باید که یک وضاحت مو بیدی شما کسته درباره ازی چیز. اور ما میتر میخواستم که یک وضاحتی ویدیو جور کنم دیگه. اینجا هم دو منال السلام علیکم محمد صاحب. سلام آقا صاحب. چه حال است؟ خوب هستین؟ جور هستین؟ خیلی. سرجی کم پس منظر از این واقعه را که استنا بیان کنین که قصه چی است، از کجا شروع شد و چی رنگ شده ای؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ما کسته در دکان کار میکردم. تیمش خوب سید یاد از من نماند. از پاس روز بود دیگه ساعتی 4 بجه بعد بودیم. جی. کار میکردم. باز دو نفر ما در باز کجای گفت ما باز کسته داود مال کار مونه. باز کار داشتن گفتن الماری آردر دیدنه بودی. ما گفتم که تلفن کنم. گفت نه تلفن نکن ما خود گو ناموجی باز ماری. جی. باز یار دو کس رفت تقریبا نزدیکای شام بود. برای از ما تلفن اومد که باز جنگ کردن شام نشدن. باز خلاصه ما اینجا رفتم که چی مسئله شده. باز از اینش که مورا دبلی داود مال که مورا باز اینا دو نفر بوده درون که رفتن بیرون شاید کس دا یا 12 نفر میتر استاده بوده. اینا نفر زیاد بوده، تعداد زیاد بوده. باز عباس کس در کار مشغول بوده. باز اینا کس پس پشت بلیزی حمله که منه یک شباس میگره دیگهش قدم زی انترلاک کس کی بودن اونا؟ نفره آصف حسینی بوده. خب اینا کس دباین خیلی اختلافات ازی پیش شاید اختلافات لفظی یا مثلا ویدیویی ازی چیزا داشته بوده. خاله فرض مثال از شما یوتیوبر هستین ما یگو ویدیویشم خوش منم آقا صاحب یا خوب کار نگیری توی چرت کردی تو باز خلاف از ما یارو ما خیلی یوتیوبر آدم است ویدیو جور منم خوش نمیده تو نکو بس ختم آدم کسته پوش سر هر کسی گپ زده میتونه. ولی آدم که بد شما باید مقابل زیاده مستشنه بگیر تو کسی نی گپ تو غلط است دیگه نزن نه برداشت کسته تحمل اور برداشت کسته نه این چیز باید در نیزمو باشه. اور ما شما را چیزا میگم که هر گپ کسته راست میگین ठीक है ना. چرا که دروغ کسته نه سر و پای نداره شرمندگی داره دروغ کسته. هر گپ که میگین بالکل راست خدا را حاضر ناظر خیال کرده بالکل راست بگین تاکه فالوورای از ما هر کس که میگردن چینل از ما را ماشاءالله چینل از ما وزی خاطرم کسته پیشرفت مونه که ما حقایق را نشون میدم راست برای حق باید باشه. بس اونمو چیز ما شما گزارش نو هر چیز که راست است امور بگین. بالکل صحیح گفته. باز اینش که واردات من باز عباس کسته باس نجار باز از اینجا مورد پیشی بلی دفتر از علامه صاحب پیش دفتر ازی که مورد باز اینا را کسته زوال گفت مو این راه نداره میتینگ جاری بوده در اون از این دفتر از اینا میتینگ نیم خبر که در باری از می چی بوده یا کدام چیزی دیگه بودم. بازی که دروازه باز ندارون مورد کم مدت تیر میشه کم مدت باز کسته زدن در من ازی دفتر شروع میشه. بسیار یک آدم نهایت عزیز که از دوست ما خوب دوست خوب بهترین دوست مثل دیگه مثل جان والا یا ابن مخورم هستیم. دروغ هم نمیزنه انشالله برا. بازار کس میگم که دروغ میزنه خداش باز خواست کنه آدم باید دروغ هم نزنه. دروغ که میگه او کسته باز آخرش ناکام میشه. باز اینش که مور بازی زدن میشه عباس نجار میزنه خیلی زیاد باز کسته در ما تلفن ما گفت عباس زدن عباس جنگ کردن خبری ما نگفت جنگ کردن کجا گفت فلان جای رفت مدرسه دادی زمین پلیس سفید نمیدن مرکزی دفتر هزاره چی بود خدا خدا قومی مرکزی در قومی مرکزی وقتی که اینجا ما گفت شما رو بگم سر عباس که دو نفر چپ کرد ठीक है ना قانون است تانه است چرا عباس که است دفتر چیزا آصف صاحب چرا رفت چرا تانه رفت رپورت نکرد چرا که مم دیدم نه فوتو که است که
کالایش پرخون است. آن کالاش پرخون است چیز است. آه. خو رای از او خو حالا می بود که در تانه باید مرا کمپلین میکرد نه. دیگه در جای زونا رفتو هم کس نه خیم صحیح نکرده گناه کس. خب یک چیز دیگه است فرض مثال خیلی ریزه است و چیز ما است بگم جی جی. بچی از مردم فرض مثال جنگ منه جی. در گلی تو در خانه ششته یه آدم از اول که باید از تو سوالات کنه که بچی تو چرا قد از ما جنگ ده خوبه یا کس ولتا بوره در تانه در نظر است باید از بابش سوال کنه نه صحیح. وقتی آدم که این ششته کلان قوم است یا آدم آشمایی که یا آدم میزنه خو آدم باید بوره پرسان کنه که یار توی آدم ها تو توش کردی یا خودگون نظام ده بلیزنم این رفته یه تر نشده که از اول رفته بلیزی واردات کرده باشه زده باشه ما ویدیو درم و شکسته برادر نزی بسیار دوست مکسته موشه ما نمیخوایم ویدیو ایزر وایرال کنم تا که قدرت درم ما وایرال کردنی نیم یک وقت اگه زور ما سر ما باز وایرال کردنی است ما بازی که است عملاور میشه ولی باز ما اینجا رفتم که عباس چی می معلوم نمیشه کالاش زیر خونه باز بچه میگفت که بلی کار ما خودم فیصله مونم باز ما سر ازی قار شدم میخواستم که لامایی رو چپلا خوی کنم نشد باز کسته مردم مورد زدو نیشتغل ماغل کرده نیشت ما دیدم بر سر ازی بچه قار شد خب مرد دیگه کمرا بردیر کست باز همون شان باز اینجا خیلی معزیز آدم ها ششته بود دیگه مگفتی جای آجاقا که ما بود میره شوت مکد میادم افسوس که اونجا کسته ویدیو خود من نکدم کمره که لگیده بوده کمره خونه خو جمع کرده پیش از پیش این برنامه سازی شده رقمی که یک آدم دامن چوب میسته نخو بلیزو کمره فیت میده که شاید میر دوز نبرم یک آدم که گافیس تیار کنه کلان قوم باشه بلای جان تو درشونه سربرای هزاره سوسیاستی باشه مثلا این خیلی کلان آدم است دیگه کلی ملاک است زیر اثر دیگه استفاده مثال یک دانه کمره زده نمیتونه زده بوده جمع شده ما ایر کسته خواهش دارم از اینا که امی ویدیو که بچه تپ خورده یا مثلا پیستل کشته باز ولتا کسته گفته باز قد پیستل بلیز معامله کده خو یک آدم پیستل نمیگرده بلی یک آدم موره او خو باید از اول حمله کنه یه آدم ششته یک لحظه ثبوت دارم ما ششته از او پاس زدن شروع شده یه آدم گفت ما رفتم که خوب شد موقع رسیدم اگر نه یه آدم را آل چی بد میکرد خب پسان کسته آجاقا گفت که قد بری پیستل ده چیم از ما زده ما اینجا تاجم یاره اینگی قدر مضبوطی که آدم قد بری پیستل بیزنه یک اینگ مایده پیستل هم ده پیش عباس هسته اور که ده زو بٹ زو پیستل کسته ده چیمی آجاقا زده باز کسته اینگ مایده شده دیگه جای آجاقا کسته زخمی نشده صرف اینگ مایده شده ما دیدم نه اسپیتال کسته آجاقا پرتاو بود دریپ لگیده بود خدا شاید ما خود ما برخطا شدم ما گفتم شاید ایگناره که گولی لگیده چرا که دتا اونجا لیتا بود که التماس دعا خب ما خود ما برخطا شدم ده چیز که علامه صاحب یک اساسی قوم است لیدر قوم است ایتم لید مونه درو دیگه ایر چی شد که پیستل هم نشود داده شد اونجا ده دریپ هم لگیده دمنه بستر دراز است دیگه از بعد معلوم شد که نه پیستل فایر ماید نشده باز ما که اینجا شانی آدم گفت جای جاغا ما بودیم میره شروع میکرد شطوری چکار آجاغا ما آمد اینجا گفت که عباس بچی است میشه ما گفتی باز کسته این آدم کسته بلیز ما حملاور شد خود آجاغا پیستل گب نزدن شاید کمره لگیده باشه ولی ما کوشش نم که اینجا کمره لگیده باشه این ویدیوها را کسته ما درخواستم از مردم که شما مواز بالکن عباس که مثلا در داود مال واردات کرده و آدم کسته خزن و بچه خوده باز قصاتی های خوده ایم کسته باید پیدا شنه بلی دفتر که رفته ایم کسته باید ای چیزار دیدی سی سی تی وی فوتیج باید پیدا شنه باید ای پیدا شنه خب آجاقا گفت ما اگه کلان آدم هستم باز در برای صدر شه کانفرانس هستم نمیدونم می چیز هستم باز کسته در یک میسیج از ما دیست خمه می شکل میکرد در یک میسیج از ما 30 کروڑ روپیه بلدی از ما مایا خب 30 کروڑ روپیه بلدی از ما مایا ما میتونیم که آدم اینا گم بکردم خلطی سیاد سرش مینداختم این چیزا دیگه او شاید کمره لگیده باشه دیگه که ما قدزو بازجید کردم ما میخوایم که اگه ما درو میگم اینا همون چیزا رو در ما نشان بدیم
همو چیزایی که شده ریکارد که شده این ریکارد نه که تو قد موبایل خود پاس جور کدش ما ادیت کرده باشی که ما خودستون نقل کردم که بعدی ریکارد پیداش که بال قد کدام پیستل بده این پیستل باید کسته اثبات شده این پیستل اول گفت قطیتی کسته واردات کرده اول چی بود پسان کسته ما در تانه رفتم نینمیم کسته اینجا زده بود خب آجاقا جور بود قدر ما گپ شب پسان سعی کردم که اولی فوتو آمد آجاقا کسته در اسپیتال بعد از او گذشته کسته بلی کوریش گفت است یک چیز شکم و پرتی کده پسان نه تیشو بوده تیشو پیپر قاتلانه حمله شده خب فرض مثال یک آدم که است قاتلانه حمله منه پیستال هم مبره اول می که درگر پاس منه باید اینجی واردات شونه یه آدم اشتا قضی بازجید کده از او بعد دبلی از آدم که است حمله شروع شده خب از او گذشته که است ما میخوایم که حمله کده رقمی که پیشترم گفت معلم یک دامن شور داشته باشدم کمره میزنه ولی این چیز باید فوتو ایزی باید پیدا شنه مثلا ویدیو ایزی باید پیدا شنه باز از او گذشته که است آدمایی که مثلا نهایت عزیزی چیزای ماسته اینا که است گفته که شاهدی دیده که به عباس قد پیستل حمله کرده باز دویم ویدیویش آدمی که ما ازی پرسان کردم که عباس حمله کرد گفت نه این چیزا که است وجود نداشت کلی چی دروغه ما اصلا کی گفته که دروغه نهایت عزیز دوست از ما ظاهرا گفته نمیتونم تا که خیلی زور بلیم نه از اول گفت که ما بروشته بودم عباس رفت دروازه که درون شد اونا میتینگ داشت ما در بروششتم بازی آدم که درون رفت یکم که تیش رو زدن شروع شد یک آدم که بلی آدم قاتلانه ملکنه آیا اون مره یک لحظه بیخ میشه پیستل قبور منه یا مثلا که تمام شد تایخون باشه یا که رسید میزنه ایره خب فرض مثال پیستل از عباس بود بلیزی حمله کرد این باید این ویدیو ایزی کسی اینا کسی در ما نشان بیده که CCTV کامرا لگیده در جای او لازمه او کار جای کسان CCTV عباس کار نکرده در جای میلگه حمله کرده خب از او گذاشته که پسان خودمو بود که اول چی پسان نینمیم باز آجیای محترم کسته اینا رو کسته شاهدی دیده و دیگه یعنی چیزاست که آدم یک کار باید نکنه اگر کات باید راست باشه دروغ در من ازی نباشه دروغ کسه او سر پای نداره او عباسی که ما گفتم که تو قد پیستل حمله کردی عباس گفتن نه ما حمله نکردم ما کستم خود یک مزدور آدم هستم عباس کسته بچه مزدور فرض مثال آقای محترم کسته یک عالم است عالم که ابا خبر بوبشه ای باید دروغ نزنه عالم دین است عالم دین وقتی که یک آدم عالم باشه دروغ گفته بلده عالم شرم است خب فرض مثال خیلی بیادبی معاف باشه یک ریزه چیز بلده شما ما مورم بغلونی را یک خیلی ریزه بچه کسته یک بیادبی من ما یک سنگ میزنه یک چیزی میزنه کالایم خراب نه یک کار منه در مقابل ازی کسته ما می کار کنم یا ما برو بگم بچه ما توی کار نه برو در او سایت کسته بازی آقا کسته بدون ازی که یک قدمو صلاح کن یا دیگه کن آدمایشی آدم از زدن این تزده بود که اونه چمایشی معلوم نمیشد دیگه چما ما کسته در طرح سر بود شد بازی کسته برد باز حوالی پلیس کرده آجا دیگه عباس تاوالی بند است تاوالی بند است اور مجلس پیش شده بیان میان شده اونجی از اونا کسته از اونا افایر شده بود از عباس تاسیه روزه که پیش نبود از عباس افایر حمله نکرده بود اینش بوده میگه چی رقم شده که آدم ها کست قاتلانه حمله کرده اونا افایر کرده باز دبلیزی شما چطور افایر نکردیم ما گفتیم ما افایر کردیم تانه که پرسان که تانه گفت افایر کردیم باز دیدی کچه افایر است که درد نمیخوره دوباره از عباس پرسیده شده ولی عباس کست هفتش نفر حمله آور شده یکی از خود آجی آقای محترم بوده دیگه شی آجیایی که مثلا شهادت پیستل میده یعنی آجیا اینجی ملویز بوده دیگه قد از اینا اینا لاجیا فرض مثال اگه راست میگم خانش آباد اگه نمیگم خانش آباد ولی ویدیویی دگیر از ماسته که عباس پیستل دگیرش نبوده دیگه مردم زیادتر در فیسبوک از ما میگه که تو این فوتوار کسته باید بلدی از ما کسته این کمرا که لگیده بوده اینا شما کسته باید در ما نشان او چیزا خو عدالت خود چی میخواید ما میگیم که کاری عدالت است عدالت است سوشل میدیا رو بیده معذرت یک دفعه ایک سوال مو کنی که امی عباس قراری ویڈیوی قومی مرکز
که گفتید که دوستای خملاور شده سوال یہ است که دوستای زی تبال چرا گرفتار شده نشده یه عباس همی راست است یعنی یک دفعه جواب بدین شما یه خیلی راست است که ما خود میگم که مثلا اگه باز چند افراد حملاور شده ولی زیاد ما دیگه آدم چرا زخمی نشده یا گرفتار نیه فرض مثال خیشم سیه نه और पिस्टल हम कैसा मगर दो मौका की ताकि मो शिंदे फेसबुक तमामी मतो अपनी दुनिया फेसबुक अस्ता तमु मौका पिस्टल जी बरामद नश दरी दूसरे उस पास मुग बरामद चल दे बार वो चीज ये कस्ता पसंद बरामद चल दे साथ के पिस्टल दमु टाइम نه دمو ساعت که ما رفتم تیبل میده بود باز کستا جاغای محترم جور تیار بود باز کستا حتی لبشم ما خونه ندیدم ولی عینک شکست میده دیدم فرض مثال از او بعد کستا ما که تا نرسیدم آجاغا کستا دمسی اسپیتال خواه بود رقم بود که چیز شلطه سفید بلیش کمشی بود ما کم شایدی گفت اسپیک که آجاغا کستا مرمی بود ما خود ما برخطا شدم چرکی ای تیم کستا آجاغا لیدر استا دمینه پاپولر شده مورد رو دمینه قوم کستا اور یک عالم دین هم هستن اور ما می خواهش منم ریکویست منم عالم دین کستا یک برداشت داشته باشن منیخو اور بجای از اینکه روز به روز کستا عزت وقار احترام از اونا زیاد شده بوره نباید دیتا ریزه معامله کستا نه عزت آدم کم شونه اور مو اینده چیزمونه که انشاءالله ایتر واقعیت نش نباید چرا که ای تیم بله مردم از مو کستا بسیار یک نازک تیم هم ده از یک سون مردم از مو کستا ماجر گفته بال کدم برن از دیگه سون کستا بله آدمای از مور کستا نه ماجر موگن فهمیدی مردم کستا اور مو باید مردم را بله خو خنده ندی مو باید یک اتحاد کنی منی خود خو برداشت کنی یک دیگه خورا چر اول سیاست نام ازی است که یک برداشت این نیه که تو بله ذاتیاتی کس کستا نه کس اٹیک کنه یا چیز کنه این چیز غلط است اور برادرها از این تر آدما کستا چیم خورواز بیلین گوش خورواز بگیرین که مردم کستا شمور میخواه ملکال اندازه مو مردم را میخواه که تقسیم کنه فهمیدین مردم غیر بیگانه قوم کستا گای برار ازمو نمشه گای دوست ازمو نمشه او کستا مور تقسیم مونه اور تا هزی حد کستا او کامیاب هم شد مور ملکال اندخته کستا ٹھیک ہے نا دیگه بسیار مهربانی تشکر سرزی بسیار مو خواهش مونه که انشالله این مسئله شما کستا در خوب چیزا کستا نه حل شونه باید حل شدنیه ما خود بودم راضی که مثلا حل شد قانونی و مسلمانی دروغ دمنیش نباشه یک سوال دیگه بوده که امیر گفت FIR پیستل کستا دور از پاس چی شده امیر دربارش گو کم واضح میتونه آقا صاحب شما یا کستا بابی عباس چیز FIR پیستل خو دور از پاس شده خو یا ول FIR کیسه دیگه FIR سنه دکلاش عباس است FIR خود پیستل برآمد شده مگر دور از پاس چیزا شده FIR شده ای خو از تانوالا کس وکیل ازنا باید پرسان کنه وکیل ازنا اگر چیزا است لایق است قابل است او باید پرسان کنه که بایی دسر وقت کستا چرا پیستل کستا برآمد نشده که 2 روز بعد یا 3 روز بعد برآمد میشه پیستل ٹھیک ہے نا این کاری عدالت است دیگه از ما یک چیزا بود که برای فالوورای کستا یک قصه مو چیز کنی که واقعا چی بوده ٹھیک ہے نا دیگه بسیار مهربانی شما برادران دوستا امید بنم که انشالله در خوب نتیجه این چیزا میرسه فهمیدین مو این چیز را برداشت نمیتونی که منی از مو نفاق شونه من قوم از مو کسته بسیار تشکر مهربانی ما یک چیز دیگه باز میگم هر کس باشه علامه صاحب باشه